الان بعد از نوا رو تماشا کردم، والله توبه کن. خدایا گم به جانم جهل کردم، خدایا من دیگر نمازم قضا نمیکنم. خدایا این جسد ناتوان من طاقت عذابی تو ندارد. هزاران توبه کردم. رو به مسجد بیار، رو به نماز بیار، والله خدا گناهی تو رو میگذرد. والله خدا تو رو مانند این نوع از مادر تولد کردگی بار این گناهات همش میگه. نمازاتان در وقتش ادا کنید، برای انسان در چنگال مرد استادگری کرده نمیتواند. هر مسلمان وظیفه‌دار جستجو کنه یا با احکام دینش از خود کنه. هر تاجی که نماز میخوانه و یک کافره. اگر با نصیحت تو یک به نماز خوان شود و بش بهتر است از 10 اشتری در راه خدا صرف کرده، کشتن صدقه کردن. ما باید نسبت جامعه بی‌طرف نباشیم. فهمیدی زندگی منه؟ این حکم خدا هست، این حکم پیغمبر است. بعد نماز خانه به سبب نماز بخواندن خدا تا ناقل نکنه. نماز نمیخواندگی بند خواهم مرد خواندن زهرای دین جای منو بشه شما. خوب از شما بهتر است. هر تاجی که نماز نمیخوانده و یک کافر است. به الله قسم کسی که نماز نمیخواند کافر است، کافر.